داداش بازی تا نیم ساعت دیگه شروع میشه. اون هنوزم تو راه. شرط ببندی؟ امروز بازم دیر میکنه. حتما الان تو رخت خوابشه. اصلا بازی فراموش کن. اون سر وقت نمیاد. بیشتر از این دیگه نمیتونم زود بیام. جناب خیلی لطف کردید، مدیونتون شدید. یه لطف دیگه هم میکنید؟ دستور بدید. این بازی رو برنده بشیم. داریم با دخترها مسابقه میدیم، پای آبرومون وسطه. باشه. بریم پس. بریم تا دخترها رو امروز شکست بدیم. حمزه پسر شروع کن. حمزه لطفا. حمزه چی کار میکنی؟ من نفهمیدم. من یه چیزی رو نفهمیدم. تو تیم ما بودی اما به حنا پاس میدادی، چرا؟ 4 ساله که قلب مال اونه. تو از پاس دادن حرف میزنی؟ اون یه مسابقه بود. برو. ها؟ برو. فهمیدم. زن داداش داره میاد. تو خیلی خوب بازی کردی. راستی فردا امتحان داری؟ سلام. سلام، چطوری؟ خب من بعداً میبینمت. خداحافظ. خدافظ. سلام. اسم من حمزه است. تموم شد. 4 سال پیش تموم شد. وقتی با عشق آشنا شدم. دیگه قدیمی شد. این قلب بیچاره من منتظر یه لبخند توه. باشه خدافظ. چرا خداحافظ؟ تازه همو دیدم. چند دقیقه دیگه. 4 سال هر روز میبینمت. از دیدنت خسته شدم. ببین منو. یه چند وقت دیگه هم تحملم کن. زود میام میبرمت. تو منو ببین. امروز سالگرد ازدواج مامان بابامه، باید زودتر برم. پس آقای محترم خدافظ.